یه فیلم به نام اخت رضا که ایرانی ها درست کردن. میخواستم که حرفهای با جاذبه و پرفایده را در خدمتت عرض میکنم. بازیگرها که در این فیلم بازی کردن خیلی خوب و عالی است. حتی کل تیمشون و کارشون واقعا عالی است. یه چیزی هست که لازم دارم در خدمتت عرض میکنم، اینه که پیغمبر اسلام گفت اگر کسی با معرفت زیارت حضرت معصومه رو انجام داده، جنت با ایشون لازمه. ما دیدیم که در این حدیث یه حرف استفاده کردن. اون چیه؟ اگر کسی با معرفت زیارت کرده، یعنی ما باید با حضرت معصومه آشنا بشیم. ایرانی ها همین کار رو به صورت فیلم انجام دادن. حالا یه سوال هست که مردم میپرسن که ما چجوری معرفت حضرت معصومه رو درک میکنیم؟ بابا ما هر روایات و آیات و حدیث رو از کتاب میخوندیم دیگه. شما هم میتونید پیدا کنید. من نگفتم که تمام مردم مطالعه نمیکنن، ولی بیشتر ها که من خودم دیدم ایشون اصلا مطالعه نکردن. شما هرچی میخواهی و اگه کسی شخصیت رو میخواهی درکش میکنی، مهمه که به کتاب رجوع کنین. من از ملت پاکستانی رو میگم باید مطالعه کنین و اگه میتونی حداقل یه فیلم و سریال با فایده برای مردم پاکستان درست کنین.